سلام، یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویایی سئو ملی هستم و بریم سراغ ادامه ویدیو. خب توی ویدیو قبلی اومدیم راجع به ریپورتاژ آگهی صحبت کردیم که اصلا چیه و این داستانا. توی این ویدیو می‌خوایم آموزش نوشتن یه ریپورتاژ آگهی اصولی رو با هم صحبت کنیم. ببین تمام نکته‌هایی که نیازه برای نوشتن یک ریپورتاژ آگهی رو تو این ویدیو می‌خوام صحبت کنم. پس یه مقدار ممکنه ویدیو طولانی بشه ولی قسمتی از دوره آموزشیه. پس برای اینکه کامل یاد بگیری باید کل ویدیو رو تماشا کنیم. ببین اول از همه هدفمون از ریپورتاژ آگهی نوشتن چی بود؟ بالا رفتن اعتبار سایتمون، بالا رفتن اعتبار دامنمون و افزایش فروش، افزایش بازدید، افزایش یه چیزی که منبع درآمد ماه، هدف ماه، حداقل انرژیمون رو داریم میذاریم برای اون. درسته؟ قبل از اینکه اصلا وارد فضای این بشیم که چجوری باید ریپورتاژ رو بنویسیم، اولین نکته اینه که وقتی رقیب‌هاتو بررسی کردی، دیدی چه سایت‌هایی ریپورتاژ رفتن و طبق ویدیو این که رو چه سایتی ریپورتاژ بریم انتخاب کردیم وبسایت مقصدو، حالا باید ریپورتاژی که می‌خوای برید رو متناسب با موضوع و شیوه نگارش اون سایت بنویسی. اگه داری تو سایت خبری ریپورتاژ میری، تو هم باید خبر منتشر کنی. مثلا تخفیف ویژه برای خرید کفش کل ایران، مثلا وبسایت فروشگاهی فلان کفشاشو حراج کرد، راز ارزان خریدن کفش‌های برند. می‌بینی یه چیزی که کاربر ترغیب بکنه به کلیک، در این حال خبره، چون تو سایت خبری داری منتشر می‌کنی. اگه سایت اطلاعاتی بود، یعنی دیتا میداد به کاربر، مثلا طرح فروش ویژه کفش از سایت فلان، مثلا 50% تخفیف روی فلان مدل‌ها، 10% فلان، برگشت اعتبار. می‌بینی کلماتی که تو می‌تونی روش بازی بکنی. یکی از نکات دیگه که می‌تونی رعایت بکنی اینه که تو وقتی این لینک بودش، انکر تکست یا متنی که می‌خواستی باش لینک بدی، یه تکنیکش اینه. تو یه پاراگرافو با H2 داری راجع به چیز می‌نویسی. کلمه‌ای که می‌خوای باش لینک بدی رو عیناً توی اون H2 هم تکرارش بکن. یعنی H2 اون کلمه هست، حالا زیرش میای با اون عبارت به سایت خود لینک بدی. بعضی از سایت‌ها نمیذارن با H2 لینک بدی، ولی اگه زمانی با H2 لینک دادی هم بد نیست، چون برای اون سایت خیلی خوب نیست که با تگ ها لینک بده. ولی اگر با تگ به تو لینک داد چه بهتر. مورد بعدی، توی محتوایی که با اون ریپورتاژ داری مینویسی، سعی کن اولین لینکت توی 100 کلمه اول باشه. اگه اولین کلمه باشه که عالیه. اگه نبود توی 100 کلمه اول حداقل اولین لینکت حضور داشته باشه. مورد بعدی اینه که پرسش و پاسخ توی اون ریپورتاژت داشته باش. اگه قراره 1000 کلمه، ببین سخته جا دادن همه این نکات تو 1000 کلمه، ولی امکان پذیره. تو اون ریپورتاژت راجع به سوال جواب صحبت بکن. الان که هوش مصنوعی هم هست، میتونی از هوش مصنوعی سوال متداول مردم بپرسی. تو اون حوزه خرید کفش 3 تا سوال متداول بهم بگو. اونا رو تدوینشون بکن، محتواشون بکن و توی اون ریپورتاژت ازش استفاده بکن و اون ریپورتاژ رو بر خودت یونیک کن. نیای متن هوش مصنوعی کامل کپی بکنی یا پنالتی میشه سایتت، به فنا میری و هزار تا داستان دیگه. اون محتوایی که هوش مصنوعی نوشته رو بخون و خودت بنویس، چون تو باید تولید کننده محتوا باشی. اوکی؟ خیلی خوب. موضوع بعدی، تو محتوایی که داری می‌نویسی به عنوان ریپورتاژ، عکس حتما باید استفاده بشه. عکسی که خودت ساختی، عکس دانلودی از اینترنت نه. اگرم توی موضوع عکس میخوای دانلود کنی، برو گوگل رو بگرد، شاتر استاک رو بگرد، منابع عکس رو بگرد، عکس یونیک پیدا کن که کسی تا حالا استفاده نکرده باشه. ببرش تو فتوشاپ، متن دلخواهت تو توش بنویس، متن مرتبط رو توی تولید محتوا بهتون گفتم، سئو تصاویر بهتون گفتم، اینا رو بنویس. ریپورتاژت رو یونیک باید منتشر کنی. حالا اون عکس رو استفاده کن. 2 تا 3 تا عکس توی ریپورتاژ استفاده کنی کافیه، چون قرار شد 1000 کلمه باشه دیگه. هر 500 کلمه یک عکس یا هر 300 کلمه یک عکس کفایت میکنه. خیلی هم پر عکسش نکن. اگر تونستی از فیلم استفاده کنی و اون سایت بهت اجازه داد، چه بهتر. یه فیلم 2 دقیقه‌ای 3 دقیقه‌ای ضبط کن، بیا راجع به ریپورتاژ صحبت کن. یا اگر خرید کفشه، یه فیلم از مغازت بذار. ببین ایدهش به ذهن خودت میرسه دیگه، چون موضوع تو رو که من نمیدونم. اون محتوا رو که تولید کردی، ویدیو رو برش تو آپارات آپلودش بکن، بعد لینکشو بذار اونجا، لینک توی آی فریمشو بذار، یا مثلا لینک امبد شدهشو بذار. خب یا اینکه اگر تو سایت خودمون هدفت میتونی آپلود بکنی، هم که اونجا آپلودش کن، فرق نمیکنه. ولی فیلم داشته باشی خیلی خوبه. آمار و ارقام بده، 10% تخفیف، کد تخفیف، نمیدونم افزایش 50% فروش، افزایش نمیدونم مثلا 300 عددی محصولاتمون و کاهش فلان. با عدد و ارقام با کاربر صحبت کنم، همه جا نه، بستگی به موضوع داره، بستگی به جایی که داری منتشر می‌کنی داره و موارد مختلفی دیگه. خب تو این بخش می‌خوایم با استفاده از یه ابزاری که بهتون معرفی می‌کنم، ریپورتاژایی که رقبا رفتن رو پیدا بکنیم، شیوه نگارششون رو بررسی کنیم
و اون چه نکاتی رو رعایت کردن که خوب بوده و چه اشتباهاتی کردن که ما بهتر اون اشتباهاتو نداشته باشیم. بریم تو کامپیوتر ببینیم چه جوری. ببین الان مثلا من میخوام روی کلمه بیمه بدنه به فرض کار بکنم و رتبه بگیرم. یعنی میخوام رقیبامو بررسی بکنم، ریپورتاژ هایی که رفتن رو بررسی بکنم و منم یه ریپورتاژ توی حوزه بیمه بدنه برم. اولین کاری که میکنم اینه که سرچش میکنم، ببینم چه رقیب هایی دارم. اسکی کار کرده، بیمه.com کار کرده، بیمه ایران کار کرده، بیمه تو که برای خود اسکیه ولی چون دامنش متفاوته تیم ریپورتاژ این رو هم جدا بررسی بکنیم. آیتول و غیره. من مثلا خود اسکی رو به همراه بیمه.com بررسی میکنم که بیمه ایران رو بررسی نمیکنم. اولین کاری که باید بکنم اینه که سایت من نسبت به این سایت چقدر پتانسیل داره. یه فرضی بکنیم، فرض کنیم مثلا سایت من سایت کاریزما. ببینم خب اوکی، به فرض سایت من سایت کاریزما. باید بیام با رقیبان بررسی کنم ببینم این صفحه هدفی که من میخوام به عنوان تارگت قرارش بدم، من چه دردی از کاربر رو دعوا میکنم، اینا چه دردی دعوا میکنن. کاربری که میاد تو صفحه بیمه بدنه، ببین شاید بگی این ربطی ریپورتاژ نداره ها، ولی داره. دقیقاً کاربری که میاد تو صفحه بیمه بدنه احتمالاً دنبال یه سیر خرید بیمه است، یعنی میخواد یه جرنی داشته باشه، یه مسافرت داشته باشه، یه ماجراجویی اصلا داشته باشه به سمت خرید بیمه. اینکه مشاوره تلفنی بهش بدی یا اینکه اطلاعات ازش بگیری یا اینکه مثلا شماره پلا کوین، کد ملی و اینا بگیری، برمیگرده به استراتژیست سایتتون که تو حوزه مارکتینگ داره کار میکنه و اومده استراتژی پیشرفت کسب و کارتون رو نوشته، میگه تو این صفحه مثلا فلان چیز نیاز داره و این موارد. اما سئو در تعامل با اون شخص هستش. مهم اینه که این صفحه‌تون نیاز کاربر رو جواب بده. اگر مطمئنین که نیاز کاربر رو جواب میده و هر توانی که داشتین روی سئو داخلیش انجام دادین، لینک سازی‌های داخلیتون همه اوکی شده و تقریبا شاید 3 4 5 6 ماه از زمانی که سئو رو شروع کردین گذشته و دیگه زور این صفحه همینقدر بوده. مثلا فرض کنید این صفحه بدون ریپورتاج گرفتن اومده رتبه 6، همه کار سئو رو روش انجام دادم، دیگه هیچ نکته باقی نمونده و دیگه ته قدرتشه دیگه، حالا بین مثلا 6 و 10 و 7 و این چیزا جابجا میشه دیگه، از این بالاتر نمیاد. حالا باید براش ریپورتاج برم. خب من میخوام براش ریپورتاج برم، سئو داخلیش هم بررسی کردم، لینک سازیش انجام دادم، همه چی کامله. میام رقیبمو از اینجا نگاه میکنم، اسکی، بیمه.com و باقیشون. حالا باید بیام دنبال ریپورتاج هایی بگردم که با این کلمه توسط اونا منتشر شده. مثلا بیمه بدنه، اسکی، منهای اسکی.com. من کلمه اسکی رو هم میگم که حتما باید تکرار شده باشه. خب ببین اینها صفحاتی هستن که اومدن در مورد بیمه بدنه و اسکی صحبت کردن. خود اینو فعلا بذاریم کنار. اینها یا الان یکی از ریپورتاج های اسکی، یا من موضوع که میام رو قسمت لینکش، میبینی اینجا لینکه پایین، اینجا نکن به صفحه بیمه بدنه اسکیه. اما اینکه شما بیاید تک تک اینا رو پیدا کنی واقعا کار سختیه. جلوتر بهتون میگم که مثلا چجوری باید راحت این کار رو انجام بدیم، ولی در کل ما الان تونستیم یکی از ریپورتاژاش رو پیدا بکنیم که مثلا اینجا اومده تو 250 کلمه اول لینک داده، دمش گرم. تو سایت خبری معرفی بهترینا گفته، کلمات کلیدی رو استفاده کرده. نیا کن بیمه بدنه، بهترین بیمه بدنه، بیمه بدنه خودرو، محاسبه بیمه بدنه، رو کلمه بیمه بدنه لینک داره، بهترین بیمه بدنه خودرو لینک داده، محاسبه بیمه بدنه لینک داده و یه دونه جدول داخلش استفاده کرده که به صورت تصویره. یه تصویر دیگه هم استفاده کرده و در انتهاش گفت یه کال تو اکشن گذاشته، گفته خرید اینترنتی بیمه از سایت اسکی، ارزان ترین بیمه بدنه و فلان. خب حالا من ریپورتاج رو پیدا کردم، اینجا اومده راجع به اسم برند اسکی صحبت کرده. خب اوکی، اینم یه نوع ریپورتاج آگهیه. تو قسمت تخفیف و این چیزا که من فعلا به قسمت تخفیف و پروموت کردن و غیر از ریپورتاج کاری ندارم، ولی دیدی کار خیلی سختیه دونه دونه پیدا کردن اینا. الان مثلا یه نوع دیگه اومدم تو خبربان که هیچی سایت خبرگزاری مهر پیدا کردم، این هم احتمالا همونه یا تصنیم، ولی من تا اینجا گشتم کلا 3-4 تا پیدا کردم. نه تصنیم هم دقیقا همونه. اومده بدونین که لینک بده از اسکی صحبت کرده، بعید میدونم این مال اسکی نیستش. این که اومده از اسم برند اسکی استفاده کرده ولی بیمه بازار ازش صحبت شده. من فکر کنم این بیمه بازاره. برای اینکه تبییشم بکن اینها، برای اینکه تبییشم بکنه روی انکر تکست لینک نده، بیمه بازار اومده روی این لینک
لینک داده، فقط یعنی در حد ریپورتاژ آگهی اسم برند صحبت کرده، اینکه خودشو بتونه کنار اسم از کی بیاره بالا. عملا از این قضیه استفاده کرده. اینم یادش رفته H3 بکنه. حالا خلاصه کال تو اکشن در انتهاش آورده. اینا رو ولش کن. ببین بهتون میگم که چجوری میتونید تمام ریپورتاژایی که رقیباتون روی کلمه بیمه بدن آوردن رو پیدا کنید. شما الان باید بیاید بیمه بازار اینجا مثلا بنویسید، بیمه.com بنویسید و کارهای دیگه. اوکی؟ حالا برای اینکه من راحت بتونم اینا رو پیدا کنم و بررسیشون بکنم و خودم یه دونه ریپورتاژ درسته براش بنویسم، میام از وبسایت رنک فایند استفاده میکنم. رنک فایند رو توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل امکاناتشو بهتون معرفی کردم. اما توی این ویدیو میخوام از بخش ابزار عنکبوتش استفاده کنم. اینجا میام بر اساس کیورد رو میزنم جستجو جستجو بر اساس کیورد رو میزنم. من بیمه بدنه رو خواستم دیگه، بیمه بدنه. اینا دست نمیزنم بهش، میگه که دقیق جستجو کنه شامل بشه و اینا بعدا هم میتونیم تغییر بدیم. ولی گزینه جستجو رو میزنیم. یا کن 97 تا ریپورتاج پیدا کرد که اومدن با بیمه بدنه لینک گرفتن. خب بریم آگهیاشون ببینیم. من اینا رو پاک میکنم. ببین من به فرض کاریزما بودم دیگه. اوکی. خب اینو باز میکنم بیمه.com. خب بذار یه دونه‌شو باز کنم. نه بذار دو تا از بیمه.com باز کنیم. یه دونه از کی باز کنیم، بیمه تایم، بیمه بازار، از کی بیمیتو. این مثلا این کاریزما که شرکتی مثلا الان من دارم براش ریپورتاج می‌نویسم بودش، اینجا هیچ کدومو نرفته. مثلا آیتول هم می‌بینی دقیقاً اینا دونه باید بررسیش بکنید. من اینکه وقت زیاد گرفته نشه راجع به اینا صحبت میکنم. بذارینم آدرس خریدار، از کی، آیتول. خیلی خوبه که حالا فعلا نکته که هستش اینجا یه قسمت موارد بیشتر داره. شما میتونید روی گزینه شامل شودن بزنید و مجددا جستجو رو بزنید. حالا میبینید که خیلی سایت های دیگه ای هستن، این 527 تا شد که شامل بیمه بدنن. یعنی چی؟ بیمه بدنه، لینک هایی که دادن دیگه، خرید بیمه بدن از بیمه بازار، بیمه بدن خودرو، بیمه تام و حالتهای مختلفی که از کلمه بیمه بدن ماشین حتی مثلا ببینید برای بیمه تایم اومدن استفاده کردن. خب تا اینجا ویدیو چطور؟ اگه از این ویدیو خوشتون اومد، معنی هستم اینجا کانال ایستیم دف هست. تو این کانال به مباحث تخصصی تر می‌پردازیم، مثل آموزش زبان‌های برنامه‌نویسی، آموزش سئو و آموزش نرم افزار مختلف. اگه این موارد رو دوست داری از این نکته پایین سابسکرایب کن، زنگ بغل بغلش هم فعال کن و بریم سراغ ویدیو. شما اینجا رقیباتون میتونید شناسایی کنید و آگهیایی که دادن رو بررسی کنید. ببینید کلا چند نفر. این 527 تا خیلیه ها، یعنی شما رقابت خیلی سختی دارید تو این حوزه. ولی ما هم الان اوکیش می‌کنیم. خیلی خوب. بریم و ریپورتاج هاشون رو بررسی کنیم. پس من الان چیکار کردم؟ اومدم سایت هایی رو پیدا کردم که قبل از اینکه من بخوام اقدام کنم برای ریپورتاج، روی این کردن ریپورتاج که رفتم. نصف مسیر تقریبا رفتیم دیگه، فهمیدیم که با چه کسایی طرفیم و اینکه چه نوع محتواهایی رقیب هامون نوشتن. برای اینکه بررسیشون کنیم، ببینیم که مثلا هم سایت زومتک که توی ویدیو قبلی هم اومدیم ریپورتاج ازش بررسی کردیم، اومده وبگردیش استعلام پرداخت خلافی خودرو. خب پرداخت خلافی خودرو این احتمالاً کلمه کلیدیه که این مقاله راجعش قراره صحبت بکنه. توی این بخش اولش لینک نداره، می‌بینی؟ پس این یک مسیر برای کاربر، این یک ریپورتاج صرفاً ریپورتاج نیستش. این مقاله است که میخواد کاربر به هدفش برسونه. برای بازدید گرفتن مستقیم از گوگل هم هستش. ببین استعلام پرداخت خلافی خودرو که 400 هم منتشر شد. اوکی حالا در حالی نوش لینک نداره، مقاله آموزشیه، عکس استفاده کرده. بیمه شخص ثالث لینک داده به بیمه.com third party که منطقی هم هستش. ببین اگر این رو سرچ بکنید بیمه شخص ثالث ایناش بیمه.com اینجا هستش. می‌بینی آپدیت داره میکنه. خیلی مهمه آپدیت کردن، نکته مهمیه. حتی کم بیاید پایینتر روی مقاله بیمه شخص ثالث چیستش هم رتبه گرفته. اما اینجا اگر چیست سرچ بشه ببین قطعا مقاله میاد بالاتر. دیدی مقاله میاد بالاتر چون کلمه کلیدی این بیمه شخص ثالث چیسته. کلمه کلیدی این صفحش بیمه شخص ثالثه یا خرید بیمه شخص ثالث. بذار خریدم سرچ کنم ببینید جنس کاربری یعنی متفاوته. ایناش دیدی خرید بیمه. اوکی حالا بریم ادامش. بیایم پایینتر کال تو اکشن گذاشته، آموزش داده این پایین و در انتهاش بیمه بدنه رو هم لینک داده و اینکه برگرفته از سایت فلان تبییش کرده. پس اولین محتوایی که ما دیدیم تو سایت
زومتک به حالت آموزشی بود. این چی بودش سایتش؟ بذار من پیدا کنم ببینم چه سایتی بودش. اینم بیمه.com بودش. اوکی. خب استعلام و خرید ارزان ترین بیمه بدنه پراید. سایت تابناک، خبری، استعلام گرفتن، خبری، آذر 400. تایم هم داره. این تو عنوان گفتیم که شما میتونید از عدد استفاده کنید. عنوان جذاب باشه، مرتبط با محتواهای اون سایت باشه. کلمه کلیدی بیمه بدنه یا بیمه بدنه پراید یا بهترین بیمه بدنه یا ارزان ترین بیمه بدنه. ترکیب ایناست دیگه. پراید از جمله فلان. خب پس تو تیکه اول نیاد از لینک استفاده کنه. اینکه چرا عکس شاخصش با تگ H1 واقعا برای من منطقی نیست و اینکه چرا اصلا دوتا تگ H1 داره خیلی برای منطقی کرده قضیه رو. حالا بر تیکه اول لینک نداریم ما اینجا. بیمه بدنه پراید چیه؟ پوشش های بیمه. پس می‌بینی بیشتر رفته این کلمه به سمت بیمه بدنه پراید. بیان پایینتر اینجا اومده روی بیمه بدنه بازم لینک داده. پس این اطلاعاتیه، آموزش داده به کاربر. پس دومیش هم آموزشی بود، یعنی صرفا نمیخواد کاربر جذب کنه، میخواد یه چیزی بهش اضافه بکنه. اینجا به حالت نیکد هم لینک داده که اوکیه، یعنی روی انکر تکست خاصی لینک نداده، برای اینکه طبیعی باشه. بازم نگفته اینجا کلیک کنید، اومده این لینک رو صرفا گذاشته برای اینکه شما وقتی توی مقاله بخواید منبع بدید در انتهاش میاد آدرسی که ازش کپی کردید رو میذارید. دقیقاً تقریبا شبیه همونه. حالت منبع دادنه، برای گوگل طبیعی‌تر به نظر میرسه. در انتها هم کال تو اکشن داریم، بازم به صورت نیکد به بیمه.com لینک داده شده. نکته‌ای که راجع به این سایت وجود داره، ببین سمت چپ لینک های الیگشت وجود داره. از سراسر وب اینجا لینک داریم به صورت تبلیغ. تو قسمت وبگردی نیا کن، اینجا چند تاش مال خود سایت تابناکه، دو تا حداقل مال سایت تابناکه، ولی سومی شکلی سلامت پرواز یهو میاد اینجا. رزرو هتل، نمیدونم فلان، کول دانلود، جراح مغز و اعصاب. می‌بینی یه چیزی رو میخوام بهت بگم، اگه متوجه شدی خودت قبل از اینکه من بگم. ببین ما توی افزونه‌های سئومون میتونستیم لینک ها رو بررسی کنیم. این صفحه اومده 215 تا لینک خارجی داده، 4 تا لینکش به بیمه بود و 211 تا دیگه به جاهای دیگه است. به تابناک زنجان، نمیدونم به تابناک کرمانشاه، به مشاور افتادگی پلک، هتلیار رو نمیدونم قیمت ورق و فلان. حالا 3 تا هم اومده راجع به بیمه صحبت کرده. تازه اینجا نکن مهر بیمه آرمین فلان هم هستش، یعنی تو یه صفحه اومده هم راجع به بیمه آرمین صحبت کرده و هم راجع به بیمه بدنه‌ای که مال بیمه.comه. ببین من اینجا میتونم آرمین پیدا کنم کجاشه. 4 جا تکرار شده به حالت گیفه و ببین گیف از کجا فهمیدم اینو نکن، این گیفه. خب یعنی این بالاها یه چیزایی راجع به بیمه باید باشه. نهاش ببین بیمه آرمین پیداش کرده، اومده رو بیمه، صفحه بیمه لینک داده. اینو بهتون میگم جلوتر که چجوری سایت خام رو پیدا بکنید. اما نکته‌ای که هستش، من بودم به تابناک لینک نمیدادم، اینجوری ریپورت یعنی اولویت نمیذاشتمش، جاهای دیگه رو انجام میدادم. اگه جاهای دیگه تموم شد تابناک و سایت مشابهی که انقدر وبگردی یا بک لینک دارن رو میذاشتم اولویت‌های پایین‌تر. ولی مود شده دیگه، مثلا تو مهر نیوز ریپورتاج بریم، رو تابناک ریپورتاج بریم، فلانجا ریپورتاج بریم. ولی نکته خیلی مهمه، ببین خودت باشی یه صفحه‌ای که اومده به 200 تا لینک خروجی داده، 3 تا یا 4 تا لینک در برابر اون 200 تا، هیچی بهشون اعتبار نمیدی. اعتبار میده ها، نه اینکه هیچی، ولی نسبت به یک سایتی که تمرکزش رو 4 تا لینک خروجیه کدوم طبیعی تره؟ اونی که 4 تا لینک خروجی داره نسبت به 200 تا. پس این نکات واقعا مهمه. ببین درسته که این بک لینک های بغل هر چند ماه تغییر میکنن و اینان که ثابتن، منتها شما دائما این صفحه یا صفحه‌ایه که به هزار جای دیگه هم لینک داده شده. اوکی ولش کن، بریم بعدی. اینو می‌خواستم بهتون بگم. ببین الان اینجا این صفحه به چند تا لینک داده شده بود؟ کلا 18 تا لینک خارجی، 200 خورده کجا، 18 تا کجا. تازه لینک های خارجی هم زیراش مثلا به فلان 24 توییتر فلان بیمه شخص سالس خلافی ماشین بیا. می‌بینی منطقیه 3 تا لینک بین 18 تا نسبت مثلا به 4 تا لینک نسبت 200 تا. پس واقعا خوبه، به این نکات باید دقت بکنید. خب بیمار میدم که هیچی. خب سایت تبیان به بیمیتو، بیمه خودرو به صورت آنلاین. اسم برند بیمیتو هم اینجا آورده دیگه.
خب همین اول بریم بک لینک هایی که بغل داده رو نگاه بکنیم. مرور وب، اینا مال همشون تبیانه، این هیچی، پربازی ترینا. خب اینا مال تبیانه. اومده تو سایت اطلاعاتی آموزش پرداخت خسارت بیمه رو گفته. یا حالت تبلیغ بیمیتو هم آورده. البته این از کی بوده ولی خب حالا بیمیتو آوردهش. توی بخش اول لینک نداده، البته که اسم برند آورده. اینجا لینک نداده. اومده خسارت خودرو به صورت آنلاین، بیمه بدنه لینک داده، بیمه شخص ثالث، جفتش هم به بیمیتو لینک داده شده ولی هر کدومش صفحات خاص خودشو دارن که منطقیه. پرداخت آنلاین خسارت، ببین خسارت خودرو یکی از کلمات کلیدش این بود دیگه، اینجا راجع به خسارت صحبت کرده بود و اومده دوباره لینکش داده به قسمت کلیمش، کلیم یعنی ادعای خسارت و بعد به همین صفحه لینک داده. آخرش اومده کال تو اکشن گفته بیمیتو، اسم برندش رو لینک داده به بیمیتو و می‌بینی UTM یعنی این لینک ها مشخص میشه که چند تا بازدید خورده و اینا و این خیلی خوبه برای اینکه شما متوجه بشین از اون هدفتون چند تا لینک ورودی هم حتی گرفتید. خب برای مثلا تقویت کردن میتونید چند وقتی برای این ریپورتاژی که دارید کامنت بذارید، نظر بذارید. برای اینکه لینک های خروجیش هم بتونیم ببینیم تو قسمت لینک ها 24 تا خروجی داده، 4 تا لینکش مال اینه، 20 تاش هم مال باقی لینک های خروجی. احتمالاً شبکه مجازی ها نمیدونم مثل این ستایی که این پایین هستش و باقی موارد. بعدی راجع به از کیه. تصویر شاخص منطقیه، مشخص خودروه، راجع به بیمه داره صحبت میکنه، تصویر شاخصش واقعا قشنگه. تو سایت خبریه، خبرنگاری دانشجو ایسنا. تو این بخش اول لینک نداده اما اومده بهترین بیمه بدن خودرو، محاسبه، قیمت صحبت کرده. اومده روی بیمه بدن لینک داده. ساختار محتواش خیلی مهمه که هم ساختار باقی محتواهای سایت باشه. azki.com آورده توی لوگو. می‌بینید قشنگ استراتژی ازکی و بیمیتو مشخص متفاوت بوده. این مال همون 98 تیماشون متفاوت بوده. بیمه بدن خود رو azki.com فلان اومده جدول گذاشته به صورت نیکد ولی لینکش نکرده، بازم برای طبیعی کردن کال تو اکشن گذاشته، گفته که همچین خدماتی ما بهتون رایگان میدیم که خرید بیمه بدنه. الان مثلا بیمه بدن خود رو چه سایت هایی اومدن ریپورتاج رفتن؟ ببین دقیقا همون قضیه است. همون گوگلی که میاد اینا رو میبینه، اینا رو هم میبینه، اینا رو هم میبینه، اینا رو هم میبینه. چک کنیم ببینیم ریپورتاج هستن یا نه. من فکر می‌کنم مثلا این ریپورتاج باشه که آره مال بیمه.com. ببین روی کلمه بیمه به بیمه.com ریپورتاج داده. پس عملاً انتخاب کردن این تگ دو تا خوبی داره. اولین مزیتش که بهترین مزیتشه اینه که گوگل وقتی داره این تگ رو بررسی میکنه، این تگ عمومیه. خیلی از مقالاتی که حتی ریپورتاج نیستن مثل مقالاتی که دیدید راجع به این تگ صحبت کرده. پس احتمال لینک دادن به این صفحه هست. اینکه هر چند وقت مقاله جدیدی که تو این حوزه منتشر میشه توسط این سایت بازم به این صفحه لینک داده میشه. بریم سراغ ریپورتاج بعدی. بهترین بیمه بدن چجوری انتخاب کنیم؟ بیمه تایم، بیمه بدن لینک داده، اینم میبینی از همون ایسنا. یه نکته وجود داره که شما باید سایت های بکرتری رو پیدا کنید. الان نگاه کن شما جای گوگل ایسنا اومده یه جا راجع به بیمه بدنه به ازکی لینک داده، یه جا اومده به بیمه.com لینک داده، یه جا بیمیتو لینک داده، یه بیمه تایم لینک داده. خب شما کدوم حرفش رو اعتماد میکنید؟ پس این هم انتخاب خیلی خوبی برای بیمه نیست ولی مد شده ایسنا دیگه. بریم یه دونه ریپورتاج بریم توش. خیلی نکات رو باید دقت بکنید تو سایتشون. نه اینکه نریا، من میگم سرمایه تو جاهای دیگه بذار برای اینکه خلأ پیش نیاد، اینجا هم اوکی قرارش بده. خیلی خوب ساختارش دوباره این اومده مثلا این تصویر ماشینه، اوکی، بیمه تایم نوشته، مشخصه اینا بیمه هستن. توی قسمت 250 که همه اول لینک داده دیگه، باقی چیزا تکراریه دیگه. این تصویر به درد بخوره، اوکیه. اومده دوباره انواع گفته، کاربردی بیمه بدن خودرو 0 رو گفته. ببین الان من اینجا به کجاست؟ بیمه تایم، ببینیم لینکش هستش. بیمه تایم آره کم کم داره میاد بالا. و آخرش هم کال تو اکشن گذاشته، تگ هم گذاشته. تگاش میتونست بهتر باشه ها، ولی به هر حال مثلا این بیمه تایم چند تا ریپورتاج رفته؟ خیلی زیاد اینجا رفته. اوکی مود دیگه. ریپورتاج بعدی تو دنیای اقتصاد چه سایتی؟ سایت بیمه بازار. این پایین من میخونم بهتون میگم دیگه. سایت بیمه بازار. بیمه شخص ثالث لینک داده. عکسش اوکیه، مشخص بیمه خودرو بیمه بدنی است، ولی ای کاش مثلا اینجا مشخص میکرد که لوگوی بیمه ها رو مثلا میآورد، ولی نمیتونست بنویسه بیمه بازار. چرا؟ به خاطر اینکه اسم برند اینجا نیورده، نمیخواسته ببینه چیه، میخواسته این مقاله محتوایی باشه که خب اوکی.
سال 99 منتشر شده. بیمه بدنه، شخص ثالث، تفاوت‌هاشون که توی 252 تا اول اومده بیمه شخص ثالث لینک داده، ولی بیمه شخص ثالث زیر تگ H2 دیگه. ببین تگ H2 راجع به بیمه شخص ثالث صحبت کرده و لینکش هم همین. اینو چند جا تا حالا دیدیم. اینجا اومده راجع به بیمه بدنه صحبت کرده و با بیمه بدنه هم لینک داده. دوباره اومده نیکد اینجا گذاشته ولی لینکش نکرده. بیمه درمان تکمیلی انفرادی رو لینک داده به بیمه بازار و در انتها هم اومده کال تو اکشنش رو گذاشته. اسم برندش رو چندین جا معرفی کرده. بیمه بازار پلتفرم خرید اینترنتی بیمه. ببین جزاش پرسیدم که این مقاله رو ببین بیمه بازار چیه؟ گفته بیمه بازار یه پلتفرم آنلاینه که انواع بیمه ها رو میتونی مقایسه و خریداری انجام بدی و مزیتاش هم گفته. پس گوگل میفهمه مقاله راجع به چیه. حتی اسم بیمه بازار هم به عنوان اسم برند بدون لینک شدن میتونه تاثیر داشته باشه. لینک های خروجی اینجا با هم بررسی کنیم. وضعیت لینک ها که هیچی. اینجا لینک خارجی ها 64 تا، باز منطقی تر از تاپ نتو. خبرنگاری تصمیم عکسش منطقیه ولی بازم باید یکم ارتباط میداد. اومده بیمه شخص ثالث به بیمی بازم چیه؟ بیمی لایک. اوکی چقدر زیاد شد بیمی لایک و اینا. خب این مقاله رو شما بررسی کنید و به هم ایراداشو تو قسمت کامنت ها بگید. بریم وارد فاز بعدی بشیم. خب بعد از بخش قبلی این بخش از ویدیو میخوایم راجع به عبارتایی که تا حالا روشون کار نشده و اصطلاحاً کیورد گپ هستن صحبت بکنیم. میخوایم کیورد گپ ها رو پیدا کنیم و راجبشون ریپورتاژ آگهی بریم یا تولید محتوا کنیم که توی ویدیو بعدی راجع به تولید محتوا صحبت میکنیم، ولی فعلا میخوایم روی این کیورد گپ ها ریپورتاژ آگهی بریم تا بتونیم بازدیدهای بالاتری روی ریپورتاژمون داشته باشیم. خب حالا بعد از اینکه ما اومدیم سایت رقیبو و ریپورتاژ هایی که رفتن رو بررسی کردیم، میخوایم یه ریپورتاژ بنویسیم. اول از همه موضوعی که می‌خوایم روش ریپورتاژ بنویسیم چی باشه و تو چه سایتی منتشرش بکنیم. توی این قدم باید بریم تو قسمت کیورد گپ یاب. روی کیورد گپ یاب میزنیم و اینجا عنوانی که می‌خواستیم راجعش ریپورتاژ بریم و مینویسیم. چی بودش؟ بیمه بدنه. و این الگوریتم رو میذاریم روی الگوریتم 4 یا بالایش کیوردهای پیشرفته. من اینجا الان روی الگوریتم 4 میذارمش و روی گزینه جستجو میذارم. اگه پلن شما از رنک فایند کیوردهای پیشرفت هم داشت میتونید انتخابش بکنید. من از اینجا جستجو رو میزنم و ثبت میکنم تا استخراجش تموم بشه. خب بعدش هم که این بیمه بدنه تموم شد روی قسمت لیست کیوردها میزنیم تا برامون لیست رو بیاره. خب اینجا لیست رو برامون آورده. ببین 7 صفحه است و تو هر صفحه 20 تا عنوان نوشته، یعنی تقریبا 140 تا عنوان. یعنی بگیم 40 تاشم به دردمون نخوره ما 100 تا عنوان خوب برای رفتن ریپورتاژ روی این کلمه داریم. بریم ما هم بگردیم ببینیم کدومو که بهتره برای اولین ریپورتاژمون انتخاب کنیم. مثلا من میخوام روی کلمه بیمه بدنه تو سایت فرادرس ریپورتاژ برم. ساختار سایت فرادرس چه شکلی بود؟ سایت آموزشی طور. پس نکته‌ای که از اینجا میخوام انتخاب بکنم باید آموزشی باشه. بیمه بدنه خود را کدام شرکت بهتر است؟ مثلا آیا بیمه بدنه ماشین قابل انتقال است؟ نحوه استفاده از بیمه بدنه در تصادفات. بیمه بدنه تا چه مبلغی را پرداخت می‌کند؟ یعنی تقریبا همه اینا حدوداً عناوین آموزشی داره. مثلا بیام تو صفحه 6 کدام بیمه بدنه خوب است؟ نحوه محاسبه بیمه بدنه لو رفت مثلا. این همچین چیزایی رو شما میتونید تو سایت خبری استفاده کنید. ولی وقتی سایت آموزشیه مثلا آیا بیمه بدنه اجباری است؟ چگونه بفهمم بیمه بدنه دارم؟ چرا بیمه بدنه ایران گران است؟ مثلا برای سایت خبری. خب بعد از اینکه موارد رو صحبت کردیم بریم تو کامپیوتر کلا با هم دیگه نوشتن یه ریپورتاژ استاندارد رو تمرین می‌کنیم. الان به فرض من میخوام ریپورتاژ آگهی با اون عنوانم که آیا بیمه بدنه قابل انتقال است بسازم. اول از همه عنوان آیا بیمه بدنه قابل انتقال است. من حالتشو میذارم رو سرتیتر 1 و اینتر میکنم. راجع به کاریزما دارم صحبت میکنم دیگه. خب بعد نوشتن عنوانم نوشتم که تصور کنید ماشینتون رو فروختین. با خودتون کلنجار می‌کنید که آیا میتونید از مزایای بیمه بدنه خود رو قبلی برخوردار شوید یا اینکه باید یه بیمه جداگانه. اول سوال طرح می‌کنم برای مخاطبی که داره این محتوا رو میخونه. حالا آیا بیمه بدنه قابل انتقاله؟ میتونیم اینجا بگیم در این مقاله فلان در کنارتون هستیم یا اینکه بگیم اینجا همراه شما هستیم فلان رو بررسی کنیم و انتقال بیمه بدنه خودرو رو لینک بدیم به اون صفحه مقاله‌ای که خودمون راجع به انتقال بیمه بدنه خودرو داریم یا اینکه کلمه بیمه بدنه رو صرفاً لینک بدیم به صفحه بیمه بدنه خودمون.
خب بریم تیتر بعدی. من اینجا یه تگ H2 ساختم و گفتم که خب بیمه بدنه چیه و چه مزایایی داره. بیمه بدنه بیمه تکمیلیه فلانه. خب ببین دوباره اینجا بیمه بدنه رو میتونم لینکش بدم. بیمه بدنه اینجا مگه مرجوعی صحبت نکردم، کلمه کلیدی دیگه. اینجا تکرار شد، اینجام داره تکرار میشه، اینجام تکرار شد و اینجا هم میتونم لینکش بدم. پاراگراف بعدی دوباره اومدم این توضیحی در تکمیل این دادم به همراه یه مثال. توی پاراگراف بعدی اومدم مثلا گفتم انواع پوشش‌های بیمه بدنه. پوشش‌های بیمه بدنه متنوعن چون فلان. دوباره هر کدوم از اینایی که خواستین رو شما 3 تا لینک میتونید کنید معمولا دیگه. میتونید بدون بیمه بدنه اینجا بذاری یا اینکه توی سایت خودت یه مقاله به جای بیمه بدنه اگر انتقالش داری اینو لینک بدی، یه بیمه بدنه اینجا لینک بدی تا شد 2 تا. و اینجا من فکر می‌کنم بیمه کاریزما رو مثلا تو میتونی لینک بدی به وبسایت خودت، یعنی اسم برندت. خب حالا اینجا تو مثلا میتونی یه سری عناوین دیگه برای مقالت بنویسی، برای ریپورتاژت بنویسی که به اون مقداری که میخوای برسه. اگه این قضیه مقاله جامع باشه اب نداره، ریپورتاژت یه مقاله جامع باشه، چیزی رو از قلم ننداز. تو 3 تا لینکتو گرفتی و کاربر رو باید میخکوب کنی. الان ببین چیزیه که کاربر دوست داره. ببین وقتی راجع به راهنمای کامل داری صحبت میکنی باید کامل باشه. پس بذار من اینو الان کاملش بکنم اینجا. وگرنه اگه مثلا راهنمای کامل نمیخواستی صحبت بکنی تو در همین حد حدودا باید جمعش میکردی فقط برای لینک دادن. ولی الان برای من مهمه که کامل باشه. من سرفصلامو اول بنویسم. خب من الان عناوینش رو نوشتم. این شد سرفصل 2، این دوباره سرفصل 2. خب الان عناوین من نوشتم. این میشه همون تیتر 2 که درست نوشتیمش. این که اینجا هستش میشه تیتر 3 چون زیر مجموعه قبلی است. این هم تیتر 3 زیر مجموعه قبلی است. این تیتر 2، این تیتر 2 دوباره، این هم تیتر 2 و جنبندی انتهایی هم تیتر 2. اوکی. خب و اومدم ریپورتاژ رو اینجا کاملش کردم. تو قسمت جنبندیش ببین کال تو اکشن رو اومدم یه خلاصه نویسی کردم و بهش گفتم که اگه سوالات بیشتری داشتید با کارشناسان ما تماس بگیرید. یا اینکه میتونم چیکار کنم، میتونم بیام جای این جنبندی به جاش بنویسم منتظر فردا نباشید، همین الان با کاریزما تماس بگیرید. سرفصل 2 بذارمش و متنش هم تبدیل کنم به این متن و حالا مثلا کاریزما رو اینجا لینک بدم. از لینک قبلی میتونم حذفش کنم. 3 تا لینک هم میتونم پر کنم دیگه. ببین در حالت کلی این الان شد واقعا یه مقاله کامل. پس وقتی اینجا گفتیم راهنمای کامل، این الان یه راهنمای کامله. الان باید چیکار کنم تو قدم بعدی؟ بهم بگو. آفرین. باید منش عکس انتخاب کنم. انتقال بیمه بدنه خودرو. مگه ریپورتاژم راجع به این نیستش؟ من از اینجا سرچش میکنم. ببین یه همچین شکلی میتونه براش اوکی باشه. یه همچین شکلی میتونه براش اوکی باشه. خب برای اینکه عکس بسازیم من الان اومدم سرچ کردم انتقال بیمه بدنه خودرو. از بین این عکس‌ها کدوم به نظر شما جذاب‌تره، نزدیک‌تره؟ من این دوتا رو پسندیدم. اینم باحاله. دیگه به نظرت چی منظور رو میرسونه؟ به نظر من اینم میرسونه منظور رو. خب شما هر کدوم از اینا که براتون جذاب بودش میتونید با هوش مصنوعی تصویرش رو بسازید. چیکار بکنید؟ حالا مثلا من اینو میخوامش، روش راست کلیک میکنم، میام اینجا ایمیج دسکرایبر و دسکرایب ایمیج رو میزنم. این افزونه رو میتونید از توی کروم دانلودش بکنید. ایمیج دسکرایبر کروم. از همین افزونه‌ای که اولش هست میتونید نصبش کنید. راست کلیک کردم و همچین چیزی بهم داد. من این عکس رو میام کپی میکنم و توی هوش مصنوعی که برام تصویر میسازه پیستش میکنم. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد آموزش ساخت تصویر با هوش مصنوعی رو دادم. الان هوش مصنوعی تصاویری که برام ساخت یکیش اینه، یکی دیگه‌اش اینه، یکی دیگه‌اش اینه و یکی دیگه‌اش هم اینه. به نظر من این از همشون باحال‌تر بود. این از همشون باحال‌تره. اینجا میتونم این متن بنویسم. از اینجا کپیش میکنم، وارد سایت فوتوپیا میشم. اگه فتوشاپ داشتین که چه بهتر. اگه نداشتین سایت فوتوپیا هستش و میتونید ازش آنلاین استفاده کنید. خب من اینجا پیستش میکنم و اینجا بنویسم انتقال بیمه بدنه خودرو. میام میذارمش اینجا و فونتش رو ببینم فونت بهتری دارم اینجا. فونت وزیرمرد چون فونت گوگله اینجا دارتش. میام حالتشو میذارم روی بلک، ابعادشو بزرگ میکنم و میارمش یا میذارمش اینجا یا مثلا اینجا یا مثلا اینجا و این دیگه پایینم میتونم مثلا عکس لوگوی کاریزما رو بزنم. یه چیزی بذارم که مثلا اینجا خالی نباشه. یا میتونم یه کار دیگه بکنم، از این یه لایه کپی درست کنم بیارمش پایین و بنویسم روش چگونه انجام میشود
و این شکلی میتونم بیارم اینجا بذارمش. تقریبا الان یه دونه تصویر اوکی شدش. یه لوگو هم مثلا این پایین بذارم که عکس بیمه باشه. خب برای سیو کردن این فایل گزینه خروجی گرفتن میزنید و با حالت وب پی ازش خروجی میگیرید یا مثلا JPG خروجی میگیرید. خب وب پی که خروجی بگیرید از یه طرف بهتره برای اینکه شما مقالتون بهینه تره. اما این زیر میذاریدش دیگه. الان ما عکس شاخصمون رو ساختیم. دوباره همین کار رو برای مثلا بیمه بدن چیست تکرار میکنید. سرچش میکنید ببینید چه عکسی مناسبه، اینجا قرار میدید. دوباره این بخش و مثلا برای این مقاله یا برای این ریپورتاج تقریبا 4 الی 5 عکس کفایت میکنه چون واقعا مقاله طولانیه. ولی خب همون قضیه راهنمایی کامله. پس یه بار دیگه با هم ریپورتاجی که ساختیم رو بررسی بکنیم. آیا بیمه بدنه قابل انتقال است؟ کلمات کلیدیش بیمه بدنه، انتقال بیمه بدنه، بیمه کاریزما. و توی مقالمونم انتقال بیمه بدنه رو لینک دادیم، خود بیمه بدنه رو لینک دادیم به همراه بیمه کاریزما. ببین چقدر دقیق شد. عکسی که استفاده کردیم به شدت عالی، یونیک و جذاب. متنی که انتخاب کردیم کامل، سایتی که انتخاب کردیم سایت فرادرس، یه سایت آموزشی و مقاله‌ای که مخاطب رو خوب نگه می‌داره برای اینکه به ما برسه. اما این نکتهش کمه. اگه گفتید چیه؟ FAQ ها، سوالات متداول، یه قسمته که میتونه شما رو خیلی کمک کنه برای اینکه انتقال اعتبار به سایتتون صورت بگیره. چون خیلی وقتا این سوال متداوله توی گوگل سرچ میشه و همین ریپورتاج بهش نشون داده میشه و کاربر روش کلیک میکنه و کاربر عادی، طبیعی و یونیک و اصلا ماه وارد سایتتون میشه با استفاده از همین سوالات متداول. تازه برای گوگل هم خیلی مهمه که شما سوالات کاربر رو جواب داده باشین. حالا توی قدم بعدی شما با استفاده از ارتباط گرفتن مستقیم با اون وبسایت مقصد یا استفاده از واسطه ها مثل تریبون و تسمینو میتونید این مقالتون رو توی سایت مقصد منتشر کنید که با هم دیگه راجعش بعداً صحبت می‌کنیم. خب مرسی که تا اینجا ویدیو همراه بودید. اگه ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کن و از این دکمه پایین کانال رو هم سابسکرایب کن. توی ویدیو که لینکش این بالا براتون میاد بهتون آموزش تولید محتوا یاد دادم و توی ویدیو هم که لینکش این پایین براتون میاد بهتون یاد دادم چجوری میتونید بهترین شیوه های لینک سازی رو برای سایت خودتون انتخاب بکنید. ویدیو بعد میبینمتون. فعلا